سلام به همه دانشجویان عزیزم. امیدوارم حالتون خوب باشه و خوش اومدید به یک جلسه دیگه از تدریس کتاب ماورای طبیعی شدن. امروز قراره که 2 پاراگراف رو با هم دیگه بخونیم. بهتون قول میدم درک این پاراگراف ها خیلی میتونه بهتون کمک کنه. ازتون دعوت میکنم که به مدت 10 دقیقه 15 دقیقه لطفاً توجهتون رو به من بدید و هر چی که داریم با هم دیگه مرور میکنیم با دقت کامل گوش کنید. بهتون اطمینان میدم که تأثیر خیلی خوبی میتونه روی زندگیتون بذاره. اول من این پاراگراف رو براتون میخونم. احساسات همان انرژی در حال حرکت هستند. تمام انرژی فرکانس است و تمام فرکانس ها حاوی اطلاعات هستند. ما بر اساس افکار و احساسات شخصی خودمان همیشه در حال ارسال و دریافت اطلاعات هستیم. پس اگر ما روز به روز گذشته را بازآفرینی می‌کنیم، به همان افکار سابق می‌اندیشیم و همان احساسات گذشته را حس می‌کنیم، در عمل داریم همان میدان الکترومغناطیسی را دوباره و دوباره مخابره می‌کنیم و همان انرژی قبلی را با پیامی ثابت ارسال می‌کنیم. 2 اینجا کلیدواژه وجود داره که خیلی مهمه درک کردنش. یکی انرژیه، یکی احساسات گذشته است. ببینید وقتی که ما فیزیک کوانتوم رو مطالعه می‌کنیم، تقریباً تمام دانشمندای فیزیک کوانتوم سر این قضیه متفق القولن که ما در دنیا چیزی تحت عنوان ماده نداریم. ما فقط انرژی داریم. یعنی شما وقتی که اتم رو مطالعه می‌کنید، مدل کلاسیک اتم میگفت که اتم بخش زیادیش از ماده فیزیکی تشکیل شده و یه سری اجزای حالا کم اهمیت‌تر نسبت به هسته دارن دور هسته میچرخن، مثل منظومه شمسی که سیارات به دور خورشید میچرخن. ولی خب موقعی که ما اتم رو مطالعه میکنیم و وارد اتم میشیم میبینیم که اصلا مرزی وجود نداره بین داخل و خارج اتم. اگه بخوام خیلی خلاصه بگم که هممون خیلی ساده تر متوجه بشیم، فیزیک کوانتوم به این درک رسیده که تمام چیزهایی که ما در اطراف خودمون میبینیم نه از ماده سفت و سخت بلکه از انرژی تشکیل شده و چیز خیلی جالبی که در مورد انرژی که داخل ماده است وجود داره اینه که ماده به ذهن انسان پاسخ نشون میده. ماده به آگاهی انسان واکنش نشون میده. یعنی شما به عنوان آزمایشگر فیزیک کوانتوم وقتی که میخوای آزمایش رو انجام بدی، الکترون ها به ذهن شما پاسخ میدن. ذهنت روی ماده تأثیر میذاره. درسته؟ البته تو خود این کتاب یه فصل هست که حالا فصل زمان مکان زمان هستش که کامل در مورد این قضیه توضیح میده. ولی تا اینجا این قضیه رو داشته باشید که بر اساس آزمایشات فیزیک کوانتوم ذهن شما روی ماده تاثیر میذاره. در واقع اون دوگانه گرایی که بود، مثلا میگفتیم آقا ذهن یه چیز، ماده یه چیز دیگه است، که چند صد سال روی دنیا حکومت کرد، که اصلا ذهن یه چیز کاملا متفاوته، ماده یه چیز کاملا متفاوته. اصلا این دوتا رو نمیتونی با هم دیگه یکی کنی. اصلا ذهن رو ماده تاثیر نمیذاره. اون دوگانه گرایی کاملا از بین رفت با آزمایشاتی که از در واقع هولوش 80-90 سال پیش توی حوزه فیزیک کوانتوم شروع شد. پس ما به این نتیجه رسیدیم که بله، ذهن روی ماده تاثیر میذاره. حالا تو خود این کتاب بعداً به اون قسمت ها میرسیم، من در مورد اونم براتون توضیح میدم. پس اگر اتم از آگاهی یا انرژی تشکیل شده و ما هم از آگاهی تشکیل شدیم و آگاهی ما روی ماده تاثیر میذاره، اگه این تیکه های پازل رو بذاریم کنار همدیگه، به نظرتون بچه‌ها به چه نتیجه میرسیم؟ به این نتیجه میرسیم که ما با انرژیمون یا با احساسمون یا با توجهمون یا با آگاهیمون داریم اتفاقات زندگی خودمون رو خلق میکنیم. اتفاقات زندگی ما چی هستش؟ اتفاقات زندگی ما همون ماده زندگی ماست دیگه. شما آگاهیتون روی اون ماده تاثیر میذاره و دقیقا مثل یک آینه که چهره شما رو به شما برمیگردونه، انرژی شما در قالب ماده به زندگی شما برمیگرده. پس چی شد؟ گفتیم که احساسات همون انرژیه. ماده تو جهان انرژیه. هر چیزی که شما دور و بر خودتون میبینید، از این کتاب گرفته، از این دفتر گرفته، از این میز گرفته، هر چیزی که شما اطراف خودتون میبینید انرژیه. خب پس احساسات ما هم همون انرژی هستش. بنابراین احساسات ما و ماده ما کاملا 2 چیز یکسانه.
گفتیم که همه انرژی فرکانسه و همه فرکانس هم حاوی اطلاعات هستن. ما با افکار و احساسات خودمون داریم اطلاعاتی رو به سمت میدان کوانتومی ارسال میکنیم که این اطلاعات تبدیل به ماده زندگی ما میشه. اگر کتابو کامل بخونی توضیح داده که افکار مثل بار الکتریکی عمل میکنه و احساسات مثل در واقع بار میدان مغناطیسی عمل میکنه که اون افکار رو به سمت میدان میفرسته. پس همه چیز انرژیه، خب افکار ما هم انرژیه، بنابراین فکر ما تبدیل به ماده میشه، فکر ما تبدیل به شکل فیزیکی خودش میشه، احساسات تو خودشون رو در قالب فیزیکی باز تولید میکنن. خب دقیقا خاصیت آینه‌وار دنیا، درسته؟ پس تا اینجا ما فهمیدیم که بر اساس آزمایشات که تو فیزیک کوانتوم انجام شده ما به این نتیجه رسیدیم که احساسات ما تبدیل به ماده میشه، افکار ما تبدیل به ماده میشه. خب حالا چی میشه که ما روز به روز گذشته رو بازآفرینی میکنیم؟ اگه من بیام به همون افکار قدیمی فکر کنم و همون احساسات گذشته رو حس کنم، اگه افکار من و احساسات من داره تبدیل به ماده زندگی من میشه، آیا منطقیه که بگیم من همون چیزایی که قبلا داشتم درست میکردم دوباره دارم درست میکنم؟ مثل این میمونه که تو یه سری موادی برای آشپزی داشته باشی و هر روز با یه دستور پخت یکسان وارد آشپزخونه بشی و هر روزم همون در واقع دستور پخت رو بخوای پیاده کنی. خب معلومه که تو هر روز همون غذای قبلی رو تولید میکنی. حالا شاید اون غذای مثلا خوشت نیاد از اون غذای، ولی میدونیم تا موقعی که دستور پخت خودتو عوض نکنی نمیتونی غذا هم عوض کنی. اول باید دستور پخت خودتو عوض بکنی، وقتی دستور پخت خودتو عوض کردی اون موقع غذا عوض میشه. احساسات گذشته همون اتفاقات گذشته رو به وجود میاره. اگه تدریس‌ها رو گوش کرده باشید حتما اینو از من شنیدید که موقعی که یه اتفاق توی زندگی ما میفته که بار احساسی خیلی قوی داره، خب ما اون احساس رو توی ذهنمون ثبت میکنیم، اون احساس تبدیل به یه خاطره بلند مدت میشه. خب اگه هر روز به اون اتفاق فکر کنیم در طول روز و هر روز اون اتفاق رو مرور کنیم، به مرور زمان اون خاطره رو به بدنمون آموزش میدیم، یعنی اونو تبدیلش میکنیم به یه فرکانس پایدار اگه هر روز به گذشته فکر کنیم. خب و اگه هر روز خاطرات گذشته رو با خودمون مرور کنیم، عملاً از همون جنس اتفاقات گذشته داریم با خودمون خلق میکنیم، توی زندگیمون خلق میکنیم. و اگر بر اساس خاطرات گذشته در انتظار بدترین سناریوهای ممکن تو آینده باشیم، بازم داریم مثل گذشته آینده رو مثل گذشته خلق میکنیم. منظورش چیه؟ منظورش اینه که اگه تو توی گذشته مثلا یه دورانی زندگی سختی داشتی، روابط سختی داشتی، یا چه میدونم به هر دلیلی چیزی که تو زندگیت به وجود آوردی راضی کننده نبود، اگر تو همون احساساتی رو تجربه کنی که مثلا 5 سال پیش موقعی اون اتفاق داشتی تجربه میکردی، همون اتفاقاتی رو خلق میکنی که اون موقع خلق کردی. چون برای بدن تو تفاوتی از نظر زمانی وجود نداره. بدن ما بچه چیزی تحت عنوان زمان واسش تعریف نشده. ذهن ناخودآگاه ما چیزی تحت عنوان زمان واسش تعریف نشده. اگر من 10 سال پیش، 15 سال پیش، اصلا 50 سال پیش با یه احساس خاصی یه اتفاقی رو تو زندگیم خلق کرده باشم، اگر همین امروز دوباره اون احساس رو تجربه بکنم، عملاً دارم از جنس همون اتفاقات دوباره و دوباره خلق میکنم. خب پس گرفتیم چی شد؟ بذارید یه ذره ساده تر دوباره بهتون بگم که درک بکنید. اگه تو مثل خود قدیمت، اگه تو مثل گذشته داری فکر و احساس میکنی، از همون گذشته دوباره خلق میکنی. خب پس اگه ما هر روز داریم همون میدان الکترومغناطیسی رو دوباره و دوباره ایجاد میکنیم، یعنی همون انرژی قبلی رو داریم. اگه تو همون آدمی هستی که 5 سال پیش بودی، 10 سال پیش بودی و هیچ تغییری توی افکار و احساساتت ایجاد نشده، این چه معنی رو میده؟ این به این معنیه که تو داری همون اتفاقات گذشته رو خلق میکنی. مثلا اگه تو 10 سال پیش فرضاً یکی بهت خیانت کرده و این خیانت یه احساس قوی رو در تو ایجاد کرده و تو همون احساسی رو داری که 10 سال پیش موقعی که بهت خیانت شد داشتی، همین امروز هم داری روابطی رو جذب میکنی که تو این روابط به تو خیانت میشه. بعد تو تعجب میکنی، وای خدای من چرا این اتفاق همیشه واسه من رخ میده، یا من چه کار بدی کردم که خدا داره مثلا این کارما رو سر من نازل میکنه. مسئله کارما نیست که، مسئله اینه که خب تو همون جوری داری احساس میکنی که 10 سال پیش موقعی که بهت خیانت شد. تا موقعی که اون احساس رو فراموش نکنی،
همون از جنس همون اتفاقات دوباره واسط رخ میده. اگه من 5 سال پیش ورشکست شده باشم و این ورشکستگی یه سری احساسات مثل احساس بی‌ارزشی، بی‌عرضگی، نگرانی، ترس رو در من ایجاد کرده باشه، شما به من بگید اگه من همین الان دوباره اون احساسات رو تجربه کنم، این به این معنی نیست که من دارم تو گذشته زندگی میکنم و این به این معنی نیست که دارم همون میدان مغناطیسی رو دوباره و دوباره مخابره میکنم و این به این معنی نیست که من از همون اتفاقات گذشته دوباره دارم خلق میکنم. پس وقتی که یه اتفاقی در زندگی ما رخ میده و ما نمیتونیم از اون احساس اون اتفاق گذر کنیم، نمیتونیم از اون احساس منفی که اون اتفاق در ما ایجاد کرده گذر کنیم، نمیتونیم اون احساس رو حل کنیم به قول خودمون، اتفاقی که میفته اینه که اون احساس در ما گیر میکنه و ما هر روز اون احساس رو تجربه میکنیم و دوباره همون احساس رو مخابره میکنیم و عین همون اتفاق رو تو زندگیمون دوباره رقم میزنیم. این خیلی نکته مهمی بچه‌ها، چون خیلی از ما نتونستیم به احساسات اتفاقات گذشته غلبه کنیم. توی نقطه‌ای از زندگیمون شکست خوردیم، توی نقطه‌ای از زندگیمون با یه مشکلی روبرو شدیم و اون احساسه در ما هنوز مونده. حالا یا اون اتفاق اینقدر قدرتمند بوده که یه بار اتفاق افتاده و ما نتونستیم فراموشش کنیم، یا اینکه انقدر ما اون اتفاق رو با خودمون مرور کردیم که بدنمون اون اتفاق رو حفظ کرده. ولی خلاصه داستان اینه اگر یه اتفاقی تو زندگی تو رخ بده، تو نتونی از اون احساس عبور کنی، احساسی که مربوط به اتفاقه، دوباره از همون اتفاقات برات رخ میده. حالا بریم پاراگراف بعدی رو بخونیم، اونجا بهتون توضیح میدم که راه تغییر چیه و چی کار باید انجام بدیم. خب بذارید پاراگراف جدید رو با هم دیگه بخونیم. تنها راهی که میتونیم زندگیمون رو با اون تغییر بدیم اینه که انرژیمون رو تغییر بدیم تا بتونیم میدان الکترومغناطیسی که همواره داریم مخابره میکنیم رو تغییر دهیم. به عبارت دیگر برای تغییر وضع موجود باید طرز فکر و احساسمون رو تغییر بدیم. بذارید این شکلم براتون واضح کنم چون روی این شکلم میخوام یه ذره صحبت بکنم. خب پس ما فهمیدیم که اگه تو گذشته یه اتفاق بر من افتاده باشه، من نتونسته باشم از احساسات مرتبط با اون اتفاق بگذرم، اتفاقی که میفته اینه که اون احساس در من گیر میکنه، زندانی میشه، من اون احساس رو حل نکردم و اتفاقات یکسانی رو خلق میکنم. یه لحظه لطفاً به این شکل دقت کنید بچه‌ها، خیلی قشنگ توضیح میده. فرض کنیم این انرژی ماست. خب اگه تو هر روز داری به گذشته فکر میکنی، و یادتون باشه منظورم از به گذشته فکر کردن این نیست که تو هر روز یه جلسه یه ساعته مثلا یه چه میدونم بری تو دفترت بشینی یا تو آشپزخونه بشینی به گذشته فکر کنی. یا منظورم از به گذشته فکر کردن احساسات گذشته است، چون افکار ناخودآگاه میشن بعد یه مدت. میدونی منظورم چیه؟ منظورم اینه که اگه 5 سال گذشته مثلا یه اتفاق بدی برات افتاده باشه، این اتفاق به تو احساس بی‌ارزشی داده باشه، اگر امروز داری احساس بی‌ارزشی میکنی، اون احساسات داره باعث به وجود اومدن افکار تو میشه، بنابراین تو داری تو گذشته فکر میکنی. خب پس منظورم از فکر کردن در گذشته اینه. اگه تو هر روز داری همون احساس بی‌ارزشی رو میکنی که از یه اتفاقی در گذشته ناشی شده، داری انرژی خودتو میدی به گذشته. این خطا نشونه تخلیه انرژی از سمت تو به سمت گذشته. انگار داری یه بندی رو با خودت و گذشته ایجاد میکنی، انگار داری خودتو وابسته گذشته میکنی، انگار که مثلا داری یک پیوندی بین خودت و گذشته ایجاد میکنی. خب این یعنی مرور کردن خاطرات گذشته دیگه. و اگر بر اساس خاطرات گذشته در انتظار اتفاقات آینده باشی، بازم داری انرژی تو روی آینده سرمایه گذاری میکنی. بذارید مثالش رو براتون بزنم. اگر مثلا تو این مثال خیانت، اگر به من خیانت شده باشه و من احساس بی‌ارزشی رو امروزم دارم تجربه میکنم، خب و بعد نگران اینم که نکنه من اگر دوباره برم وارد رابطه به من خیانت بشه، عملا نگرانی یعنی چی؟ یعنی من اون اتفاق منفی رو از قبل پذیرفتم دیگه. این انرژی رو دارم میدم به سمت آینده. آینده من میشه یه برگشتی از گذشته. این فلش رو نمیدونم میتونید ببینید یا نه. گذشته تو میاد تبدیل به آینده تو میشه. چرا؟ چون تو داری همون احساس گذشته رو تجربه میکنی. حالا تنها راهی که میشه زندگی عوض کرد چیه؟ اینی که تو احساس تو عوض کنی. یادتون باشه منظورمون از میدان الکترومغناطیسی همون احساس ماست. اگه میخوای شرایط امروز و اتفاقات زندگیت عوض بشه، باید طرز فکر و احساس تو عوض کنی. یعنی تو اگر بشینی و به این فکر کنی که خب
من چه احساساتی رو به صورت روزمره دارم تجربه میکنم و آیا این احساسات مربوط به خود قدیم منه یا خود جدید من، خب به این نتیجه میرسی که آره ببین خدای من اون احساسی رو دارم تجربه میکنم که 6 سال پیش، 10 سال پیش، 20 سال پیش موقعی که اون اتفاق افتاد داشتم تجربه میکردم. تعجبی نداره که هر روز تو زندگی من اتفاقات تکراری داره به وجود میاد. چرا؟ چون من همون احساس قدیمی رو دارم. کتاب میگه شما اگر میخواید اتفاقات رو عوض کنید باید احساساتتون یا انرژیتون رو عوض کنید، باید طرز فکرتون رو عوض کنید و شما باید اون احساسات رو حل کنید. بچه ها یه جوری ما باید اون احساسات منفی رو حل کنیم. اگه نتونیم حل کنیم زندگی ما دقیقا مثل این شکل میشه، گذشته تبدیل به آینده میشه، گذشته تبدیل به آینده میشه. یعنی یه مجموعه ای از اتفاقات تکراری. تا موقعی که نتونی اون احساس رو حل کنی، احساسی که به خاطر اتفاقات در گذشته ایجاد شده، زندگی تو تماما یه برگشتی از گذشته است. یعنی درسته زمان داره پیش میره، تقویم داره عوض میشه، ساعت داره عوض میشه، چه میدونم سال داره جلو میره، ولی چیزی تو زندگی تو عوض نمیشه. یعنی عوض میشه ها، همون چیزی که قبلا بوده دوباره بازتولید میشه. به خاطر چی بازتولید میشه؟ به خاطر اینه که تو همون احساس رو دوباره داری تجربه میکنی. خب و خیلی منطقیه. چرا؟ چون اون احساسی که تو داری تجربه میکنی داره باعث برانگیخته شدن یه سری اعمال در تو میشه. همه ما قبول داریم اگه ما احساس بی‌ارزشی کنیم دست به انتخاب‌های کاملا متفاوتی میزنیم نسبت به موقعی که احساس ارزشمندی کنیم دیگه. درسته؟ تو اگه مثلا احساس بی‌ارزشی کنی به نظرت میتونی بری دنبال اصلا یه موقعیتی که اون موقعیت بخواد به تو احساس ارزشمندی بده؟ تو ناخودآگاه دست به انتخاب‌هایی میزنی که همون چیزی که احساس میکنی رو بیشتر تداوم ببخشه. بحث اعتیاد عاطفی که حالا امروز در موردش صحبت نمی‌کنیم، ولی کل داستان ما امروز اینه اگه من میخوام زندگیمو عوض کنم باید از حافظه خودم اون احساسی که مربوط به گذشته است پاک کنم. تا موقعی که دارم اون احساس قدیمی رو هر روز با خودم مرور میکنم همون اتفاقات گذشته واسه من میفته. فرض میکنیم شما یه قهرمان ورزشی هستی، یه بار تو زندگیت به هر دلیلی شکست خوردی. اگه نتونی از اون احساس بی‌ارزشی و از اون احساس شکست عبور کنی، مسابقه بعدی هم پشت سر هم چی میشه؟ شکست میخوری. ولی اگه بتونی اون احساس از خاطرت پاک کنی، که ما با مدیتیشن، با تکنیک تنفس، با هر در واقع تکنیک که میتونیم این کار انجام بدیم اینا رو انجام میدیم، خب تو نتیجه زندگیت عوض میشه. قدم توی تایملاین دیگه میذاری. در مورد تایملاین ها تو این کتاب کامل براتون صحبت میکنم و بهترین راه برای این کار چیه؟ مدیتیشنه. برای هر کسی بچه‌ها این احساسی که میتونه گذشته رو باز تولید کنه یه چیزه. برای یکی سوگواریه، برای کسی عصبانیته، برای کسی نگرانیه، برای کسی ترسه. خب ولی یادتون باشه تغییر احساس یعنی تغییر زندگی. تغییر احساس یعنی تغییر آینده. احساسات گذشته دوباره از جنس همون اتفاقات گذشته به وجود میارن. اگه خاطرات گذشته رو هر روز داری با خودت مرور میکنی، این مرور کردن خاطرات گذشته همون اتفاقاتی از جنس گذشته رو به وجود میاره. باید یه راهی پیدا کنی که خودتو بتونی از اون احساسات بکشی کنار. که خواهشم اینه که کتابو باید بخونید اگه میخواید روش این کارو کامل یاد بگیرید. میدونید که من این کتابو بچه‌ها کامل دارم تو گروه کتابخوانیمون تدریس میکنم. برید لینکشو من داخل کپشن همین در واقع ویدیو میذارم. برید داخل گروه کتابخوانی، اونجا فایلای تدریس کتابو دانلود کنید. این کتابم برید حتما فیزیکیشو بخرید، پی دی افشو نخرید بچه‌ها، خواهشاً فیزیکیشو بخرید. چون این کتاب کتابیه که شما باید تا آخر عمرتون بخونیدش. کتابی نیست که یه بار بخونی بذاری گوشه تاقچه بعد بگی من خوندم. تا آخر عمرت میاد این کتاب انقدر خوندم پاره شده اگه بخوام بهتون نشون بدم. خب فیزیکیشو بخرید به عنوان یه چیزی که میخرید تا آخر عمرتون با خودتون نگه دارید. فیزیکیشو بخرید. فایل تدریس و مدیتیشن رو من تو گروه کتابخوانی گذاشتم، لینکش هم داخل کپشن ویدیو میذارم. همراه با تدریس‌ها شروع کنید کتابو بخونید. من بهتون قول میدم کلاً مسیر وقایع زندگیتون شروع میکنه به تغییر کردن. و من تو کانال یوتیوبم دارم به صورت تصویری شکلا رو و حالا پاراگراف‌های خیلی مهم رو براتون تدریس میکنم. امیدوارم که تدریس امروز براتون مفید بوده باشه و تا یه درس دیگه فعلا خدا نگهدار.